به نام خداوند بخشاینده و مهربان و با تقدیم سلام خوش آمدین به کیز ویدیوهای دیگر کانال جنرال انفو. امیدوار هستم تا پایان ویدیو با ما همراه باشین و برای حمایت از ما کانال ما را سابسکرایب نموده و با دوستانتون به اشتراک بگذارید. انتیبودی های مؤثر کارساز است، خبر خوش دانشمندان چینی. تیم از دانشمندان چند نوع آنتیبادی را تجربه کردند که بر ناتوانسازی ویروس کرونا برای ورود به سلول تأثیر شگرفی دارد و این داروها در نهایت می تواند برای درمان و جلوگیری از ابتلا به ویروس کووید 19 کمک کننده باشد. تا کنون شیوه موثق برای درمان این ویروس کرونا که نزدیک به 1 میلیون تن را در جهان مبتلا کرده و جان حدود 50,000 تن را گرفته است وجود ندارد. جان لینقی از دانشگاه تنگسوای بیجینگ میگوید آنتیبادی هایی که تیم او به آن دست یافتند می تواند در برابر کووید 19 موثرتر از درمان کنونی عمل کند. تیم آقای جان در اوایل جنوری سال جاری در شفاخانه شهر شنجن شروع به تحلیل و تجزیه آنتیبادی های کردند که از خون بیماران مبتلا به کووید 19 گرفته بودند. آنان با جداسازی 206 آنتیبادی مونوکلونال میگویند که این آنتیبادی ها توانای خارق العاده برای پیوند با پروتین ویروس دارد. جانگ در گفتگو با رویترز میگوید ما آزمایش دیگری انجام دادیم تا ببینیم که می توانیم از ورود ویروس به سلول ها جلوگیری کنیم. آقای جانگ میگوید از میان حدود 20 آنتیبادی مورد آزمایش، 2 آنتیبادی توانایی قابل ملاحظه در جلوگیری از ویروس کرونا به داخل سلول ها را داشته است. این تیم در حال حاضر فعالیتش را بر روی شناسایی قدرتمندترین آنتیبادی ها و احتمالاً ترکیب آنها برای کاهش خطر جهش ویروس جدید کرونا متمرکز کرده است. اگر همه چیز به خوبی به پیش برود، روند تولید گسترده این دارو برای آزمایش روی حیوانات و در نهایت انسانها شروع خواهد شد. جانگ میگوید دهها است که اهمیت آنتیبادی ها در دنیای پزشکی ثابت شده است. آنتیبادی ها در درمان سرطان، بیمارهای سیستم ایمنی و بیماری های عفونی کاربرد داشته است. آنتیبادی ها واکسین نیستند، اما به گونه بالقوه می شود به افراد در معرض خطر به منظور جلوگیری از ابتلای آنان به ویروس کرونا داده شود. در حالت عادی روند تایید دارو و تجویز آن به بیماران 2 سال زمان می برد، اما فراگیری بیماری کووید 19 این روند را سرعت بخشیده است. آقای جان می گوید گام هایی که بیش از این به گونه پی هم برداشته می شد حالا با افزایش فراگیری ویروس کرونا موازی برداشته می شوند. جانگ امیدوار هست که آزمایش این دارو بر روی انسان در ظرف 6 ماه انجام شود و اگر این دارو در دوران آزمایش موثر باشد، روند استفاده از آن برای درمان واقعی به زمان بیشتری نیاز دارد. بن کلاوینگ، متخصص بیماری های دانشگاه هنگ کنگ میگوید گام های برداشته شده و این گام ها پیش از استفاده برای درمان بیماران کرونا باید بررسی شود. اومی افزایت یافتن چنین راه بالقوه برای درمان هیجان آور است، زیرا ما می توانیم آن را روی کاندیدان بیشتری آزمایش کنیم که در نهایت این روش منجر به درمان بهتر بیماری خواهد شد. گسترش کرونا و تولد جهان دیگر. فیلسوف انگلیسی در نشریه نیو استیسمن نوشت خیابان‌های متروکه دوباره پر خواهد شد و ما چشم در چشم خواهیم دوخت، اما احتمالاً جهان با آنچه تصور می‌کردیم و در شرایط عادی می‌شناختیم متفاوت خواهد بود. این اتفاق نه یک بحران که نقطه عطفی دارد در تاریخ خواهد بود. در این مطلب آمده است اکنون به نظر می رسد دوران اوج جهانی شدن به پایان رسیده است. در آینده احتمالاً سیستم اقتصادی که به تولید در سراسر جهان و زنجیره‌های طولانی عرضه متکی و در عین حال کمتر در هم تنیده است شکل می گیرد. دولت بریتانیا اکنون با اقدامات در شرایط اضطراری که از طرف پارلمان مجاز شناخته شده، شرایط دشواری برای اقتصاد رقم زده است.
بعد از بحران شاید سیستم سیاسی ما دست نخورده باقی بماند، اما بسیاری از کشورها شانس ما را نخواهند داشت. دولت ها در همه جای دنیا در حال گذر از تنگنای سرکوب ویروس و تاثیرات اقتصادی آن هستند و احتمال زیاد این بحران شرایط سقوط خیلی از کشورها را فراهم می کند. آینده ای که بعد از این بحران شاهد آن خواهم بود احتمالاً به گذشته شباهت های بسیاری خواهد داشت. البته شاید بسیاری تمایل برای بازگشت به جوامی کوچک و بست گذشته دوردست نداشته باشند، اما آنچه مسلم است ما دیگر به بیش از حد جهانی شدن چند دهه گذشته بر نمی گردیم. این ویروس ضعف های مهلک در سیستم اقتصادی که پس از بحران مالی سال 2008 و به طور کلی سیستم سرمایه داری لیبرال آشکار کرده است. لیبرالیزم با تمام تأکیداتی که نسبت به آزادی و انتخاب فردی داشته و همواره به دنبال جایگزین کردن بازار آزاد با مفاهیم سوسیالیستی میگشته، حالا باید شاهد اتفاقات متفاوتی از قدرت گرفتن دوباره دولت باشد. سرکوب ویروس مستلزم تعطیلی هرچند موقت اقتصاد است، اما وقت شرایط از بحران عبور کند دیگر شاهد شرایط پیشین نخواهیم بود. در آینده وضعیتی که در آن بسیاری از تجهیزات پزشکی ضروری جهان در چین یا هر کشور غیر لیبرال دیگری تولید شود تحمل نخواهد شد. سوال اینجاست که چه چیز جاگزین افزایش سطح زندگی مادی به عنوان پایه و اساس جامعه خواهد شد؟ پاسخی که اندیشمندان سبز به این سوال دادند همان چیزی است که جان استوارت میل در اصول اقتصادی سیاسی 1848 آن را اقتصاد ثابت دولت خواندند. این دیدگاه شاید از بسیاری جهات جذاب باشد، اما در عین حال غیر واقعی است. هیچ اقتدار جهانی برای پایان دادن به رشد وجود ندارد، همان گونه که هیچ کس برای مبارزه با ویروس وجود نداشت، برخلاف مانترا مترقی که اخیراً توسط گوردون براون تکرار شده. مشکلات جهانی همیشه همراه حل‌های جهانی ندارند. در دنیای جدید بر شدت رقابت ها افزوده می شود، چرا که دولت ها چه دموکراتی و چه اقتدارگرا حمایت از شهروندان خود را مهمترین هدف می دانند. دولت هایی که این تفکر هابزی را آوردن نکنند شکست خواهند خورد. همه گیری کرونا ویروس تغییرات ناگهانی ژئوپلیتیک را سرعت بخشیده است. با افت درآمد نفتی عربستان سعودی در معرض خطر خواهد بود. با وجود سالها صحبت در مورد ایجاد تنوع اقتصادی، این نوع حکومت ها هنوز هم گروگان نفت هستند و حتی اگر قیمت نفت تا حدودی هم بهبود یابد، ضربه اقتصادی به جهان همچنان ویرانگر خواهد بود. در مقابل پیشرفت آسیای شرقی مطمئناً ادامه خواهد یافت. موفق ترین پاسخ به این بیماری همگیر تا کنون در تایوان، کره جنوبی و سنگاپور بوده است. دشوار است که باور کنید که سنت های فرهنگی آنها که بیش از خود مختاری شخصی و بهزیستی جمعی توجه می کنند چه نقشی در موفقیت آنها نداشته است. آنها همچنین در برابر ایده دولت حداقل مقاومت کردند. تعجب آور نخواهد بود اگر آنها بهتر از بسیاری کشورهای غربی به جهانی سازی بپردازند. موضوع چین پیچیده در از همه کشورها است. ارزیابی عملکرد این کشور در طول همگیری سخت است. مطمئناً این الگوی نیست که دموکراسی بتواند یا باید از آن تقلید کند. به نظر می رسد رژیم شی چینگ پینگ از این بیماری بهره کافی را برده است. ویروس کرونا امکان گسترش نظارت و ایجاد کنترل سیاسی حتی قوی تر از گذشته را فراهم کرده است. هنوز مشخص نیست بعد از پایان این همگیری جهانی چقدر از مردم خواهان بازگشت آزادی ها خواهند بود. این تنها با شناخت کمبودهای جامعه لیبرال است که میتوان اساسی ترین ارزش های آنها را حفظ کرد. در کنار عدالت، آزادی فردی را نیز شامل می شود و نحوه حفظ آنها یک بررسی ضروری برای دولت است. مزیت قرنطینه این است که می توان از آن برای فکر کردن استفاده کرد.
پاکسازی ذهن در هم و بر هم و فکر کردن چگونگی زندگی در یک دنیای تغییر یافته عملی است. برای آن دسته از ما که در خط مقدم خدمت نمی کنیم، این باید فرصت خوبی باشد.